нав садо, садо аз дил ба дилҳо. дуруд падар, با آنکه میدانم سال هاست از من دوری و مرا نمیشنوی، اما باز برای تسکین دل خود با امید همیشگی برایت پیام میدهم. پیامی از رنج‌های جدایی، پیامی از روزهای تنهایی، پیامی از روزگار بی کسی و پیامی از سالهای بی پدری. آه پدر، زیاده از 22 سال را به این آرزو و این ارمان کودکی و جوانی به دست شب می سپارم و صبح را در انتظار بازگشتنت از شهر غربت پیشواز می گیرم. می دانی در این سالها سختترین و دشوارترین لحظه این دوری جانگداز تو بود که از کس و ناکس تنها می شنیدم. اشک من از بی کسی، تنهایی و زنده جدایی بود. پدر، برگرد که میان مردم این شهر تنهایم و نیاز به محبت تو دارم. نیاز به محبتی که هیچگاه نداشتم و آن را بار احساس نکردم. آره، نیاز دارم به دست و شانه‌ای که در تکیه‌گاهم باشد. آه پدر، برگرد که دوری و نبودنت را هر روز و هر ساعت احساس میکنم. پدر، برگرد که زندگی بدون تو یک قالب غم است.